هم میهنانم علی خامنه‌ای، ضحاک زمانه، اهریمنی که چند هفته پیش فرمان کشتار 10,000 تن از بهترین فرزندان ایران را صادر کرده بود، از بین رفته است. با مرگ خفتبار او و بسیاری از منسوبان و وابستگانش، جمهوری اسلامی نفسهای پایانی خود را می کشد. با اراده و دلاوری شما به زودی به زباله‌دان تاریخ روانه خواهد شد. ملت بزرگ ایران به دنبال سقوط کامل جمهوری اسلامی است و ما این رژیم اهریمنی را ساقط خواهیم کرد. پیام من به مقامات باقی مانده این جمهوری وحشت این است: تسلیم ملت ایران شوید. وفاداری خود را به برنامه من و سامانه گذار اعلام کنید و بدون خونریزی بیشتر حکومت را تحویل دهید. هر تلاشی از سوی بقایای رژیم برای تعیین جانشین خامنه‌ای از پیش شکست خورده است. هر که را به جای او بنشانند نه تنها مشروعیت نخواهد داشت که شریک جنایات این رژیم نیز خواهد بود. به نیروهای نظامی، انتظامی و امنیتی کشور میگویم: سلاح شما باید برای دفاع از ملت بزرگ ایران باشد، نه جمهوری جنایت و اوباش و تبهکاران ضد ایرانیش. به ملت ایران و انقلاب شیر و خورشید بپیوندید. سلاح‌هایتان را برای محافظت از ایرانیان در برابر مزدوران رژیم جمهوری اسلامی استفاده کنید تا این کابوس 47 ساله سریعتر پایان یابد. مرگ خامنه‌ای جنایتکار گرچه داد خونهای ریخته شده را باز نمی‌گرداند، اما می‌تواند مرهمی باشد بر دلهای سوخته پدران و مادران، همسران و فرزندان، خواهران و برادران داغدار. آرامش خاطری برای خانواده‌های سرافراز جانفدایان انقلاب شیر و خورشید ایران. ملت شریف و شجاع ایران، مرگ ضحاک زمانه اگرچه آغاز جشن بزرگ ملی ماست، اما پایان راه نیست. هوشیار باشید، آماده باشید. زمان حضور گسترده و تعیین کننده در خیابانها بسیار نزدیک است. از شما می‌خواهم همچنان که امنیت خود را حفظ می‌کنید، با شعار شبانه رضایت و حمایت خود را از در هم کوبیده شدن جمهوری اسلامی نشان دهید و خواسته خود درباره آینده ایران را فریاد بزنید. قدرت من ناشی از قدرت و حمایت شماست. از ایرانیان خارج از کشور که هفته هاست پرتلاش و خستگی ناپذیر صدای بلند هممیهنانمان در ایران بوده اید، می‌خواهم که بر تلاش‌های خود بیفزایید. حمایت ملت ایران از این دخالت بشردوستانه و خواست ما مبنی بر سقوط کامل رژیم را به گوش جهانیان برسانید. روزهای حساس پیش روی ماست. ما همراه یکدیگر مسیر پیروزی را خواهیم پیمود و نظام جمهوری اسلامی را سرنگون خواهیم کرد. پاینده ایران.